دوستان و همراهان عزیز من که ویدیوهای منو دنبال میکنید، یک سری سوال توی کامنت ها از من پرسیدین که من امروز میخوام اون سوال ها رو پاسخ بدم به پرتکرارترین سوالاتی که توی کامنت ها بوده. توی این ویدیو پاسخ داده خواهد شد، پس بنابراین تا آخر ویدیو همراه من باشید. به نام خدا سلام، من ساناز امینی هستم، متخصص سلوک تراپی. با یک ویدیو دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سلوک. دوستانی که همراه ما هستن توی این کانال، توی کامنت ها از من سوالاتی کردن که من تصمیم گرفتم که یک ویدیو درست بکنم در مورد این سوال ها و پاسخشون باهاتون صحبت بکنم که اگر نکات مبهمی تو ذهنتون وجود داره برطرف بشه. یکی از پرتکرارترین سوالاتی که توی کامنت ها پرسیده شده اینه که وقتی که داریم از رنگ درمانی یا دانه درمانی یا کش یا هر کدوم از اینا استفاده میکنین، چند ساعت در روز روی دستتون باشه و چه جوری باشه، روی هر تا دست باشه یا اینکه دست‌ها رو تغییر بدیم، یه روز روی این دست یه روز روی اون دست، به چه ترتیبی استفاده بکنیم. من میخوام یه توضیح کلی در این رابطه بهتون بگم. ببینید، رنگ درمانی معمولاً بهتره که در روز انجام بشه، در روز حداقل 8 ساعت، و اگر هم تونستین بیشتر روی دستتون نگه دارین که خیلی بهتره. هر وقت هم که کم رنگ شد در اثر شستشو یا اینکه در اثر کاری که دارین انجام میدین، بهتره که روشو پررنگ بکنین. این از رنگ درمانی. و بهتره که یه روز روی این دست یک روز روی اون دست انجام بشه. این قانونه برای رنگ درمانی. همیشه بهتره شما رنگ درمانی رو در روز انجام بدین، یا اینکه اگر هم دلتون خواست شب انجام بدین، موقعی باشه که نور چراغ رو داشته باشین، چون که نور چراغ قراره که از این رنگ ها بگذره و به دست شما پیغام مناسب رو بده. پس بنابراین اگه تاریک باشه، دست شما هم به هیچ شما متوجه نمیشه که چه رنگی روش زده شده و نمیتونه اثر خودش رو داشته باشه. در مورد دانه درمانی، این هم باز انتخاب خودتونه. اگر که روز براتون راحته، میتونین روز دانه رو روی دستتون داشته باشین، هر چی زمانش طولانی تر باشه خیلی بهتره. ولی من به خاطر اینکه دست رو موقع روز خیلی شستشو میکنین یا اینکه مثلا ممکنه چسبش کنده بشه، معمولا میگم که اگر دوست داشته میتونید شب تا صبح انجام بدین. مثلا تقویت کلیه رو معمولا شب تا صبح انجام بدین، چون که لوبیاها رو از شب بچسبونین رو دستتون تا صبح اثر خودش رو میکنه. و بعد حتما توی دانه درمانی باید هر روز که استفاده کردین اون رو دانه ها رو بکنین بندازین دور و حتما بندازین دور، اصلا استفاده ازش نکنین و روز بعد با دانه های جدید جایگزینش بکنین. ولی اگر که دوست داشتین توی روز انجام بدین، مثلا توی خونه بودین لازم نبود از خونه بیرون برین، یا اینکه خیلی دستتون رو شستشو بکنین، هیچ مشکلی نیست و میتونین صبح هم این کار رو انجام بدین. ولی حداقل 8 ساعت در روز این کار باید انجام بشه. بهتره که یک روز روی این دست و یک روز روی این دست انجام شه، به جز مواردی که مثلا من میگم که روی یک دست مثلا فرض کن دانه فلفل سیاه نکوبیده بچسبونین، روی یک دست دیگه ماش بچسبونین. در این حالت وقتی که شما امروز روی این دست ماش چسبونین، روی این دست فلفل سیاه نکوبیده، فردا برعکسش کنین. یعنی فردا روی این دست ماش بچسبونین، روی این دست فلفل سیاه نکوبیده بچسبونین. این قانونی هستش که در رابطه با رنگ درمانی و دانه درمانی معمولا خوبه که انجام بشه. در مورد کش هم معمولا روزی حداقل 8 ساعت تا 24 ساعت میتونین استفاده بکنین. یک روز توی این دست یک روز توی این دست از کش استفاده بکنین. کش ها قانونش اینه که حتما باید حالت کششی خودش رو داشته باشه. یعنی اگه کش شما بعد از مدتی استفاده حالت کشسانی خودش رو از دست داد و شبیه نخ شد، دیگه اون به درد نمیخوره و لازمه که عوض بشه با یک کش دیگه. لازم نیست که هر روز شما کشتون رو عوض بکنین. کش تا وقتی که کار میکنه و حالت کشسانی داره میتونین ازش استفاده بکنین. مثلا برای لاغری یا برای بواسیر یا برای بیماری هایی که استفاده از کش لازمه که براش انجام بشه، شما میتونین تا وقتی که حالت کیسانی خودش رو داره استفاده بکنین. اگر بتونین توی 24 ساعت روز ازش استفاده بکنین، خیلی اثر بهتری خواهد داشت. در مورد اینکه کلا دوستان میپرسن که بعد از چند وقت ما نتیجه مناسب رو میگیریم، این هم باید دقت کنیم که در افراد مختلف این ماجرا فرق میکنه. مثلا یکی
کسی هستش که بدنش خیلی سریع نسبت به این تغییر انرژی هایی که من بهتون پیشنهاد میکنم جواب میده و ظرف 1-2 روز مشکلش کاملا برطرف میشه. بعضی ها لازمه تا 1 هفته این کار رو انجام بدن. پس بنابراین من قانون فیکسی بهتون نمیتونم بگم حتما 5 روز انجام بدین یا 10 روز انجام بدین. بعضی وقتا بهتون میگم از 3 روز بیشتر نشه واقعا خب بهتره که بیشتر نشه. ولی بعضی وقت‌های بعضی از درمان‌ها رو مثل همین ماجرای لاغری رو که مثلا بهتون میگم که مثلا که از کش استفاده بکنین توی بعضیا ظرف 3 هفته میرسن به اون وزن دلخواهشون، بعضیا لازمه که تا 6 ماه تا 1 سال این کار رو انجام بدن تا به وزن دلخواهشون برسن. چون که همون اختلاف وزنه مهمه که مثلا فرض کنید یه نفر میخواد 2 کیلو لاغر شه، یکی میخواد مثلا 10 کیلو لاغر بشه. خب مطمئنا اون کسی که میخواد 10 کیلو لاغر شه باید زمان بیشتری رو از این کش استفاده بکنه تا به وزن دلخواهش برسه. و در ضمن جواب دادن بدن هم در افراد مختلف فرق میکنه. بعضیا همون لحظه مثلا ظرف 1-2 ساعت جواب میگیرن، بعضیا نباید یه مدت بیشتری توی بدنشون کار بشه که اون تعادل انرژی توی بدنشون انجام بشه. بعضی از دوستان توی کامنت ها از من پرسیدن که آیا ساید افکت یا این که عوارضی داره کارهایی که در رابطه با سوژوک بهشون پیشنهاد میشه. بهتون میگم که نه، هیچ عوارضی نداره، چون بدن کاملا هوشمندانه عمل میکنه. اگر حتی شما یک علامتی رو اشتباه به دستتون بزنید یا اینکه یک کاری رو اشتباه انجام بدین و بدن نیاز به اون تغییر انرژی نداشته باشه، اون تغییر انرژی در بدنتون اعمال نخواهد شد، به دلیلی که بدن شما هوشمنده، به بدنتون میتونین اعتماد بکنین و اون کاری که نیازه رو انجام بدین. در رابطه با افرادی که روی لاغری دارن کار میکنن، گاهی اوقات به من پیغام میدن که ما اشتهامون بیشتر شده. اون افرادی که اشتهاشون بیشتر شده باید بدونن که ببینین شما وقتی که در اثر رژیم های مختلف که گاهی اوقات هم رژیم نظر دکتر تغذیه نبوده و شما مثلا فرض کنید توی اینترنت خوندین یک رژیم خاصی رو بگیرین و سعی کردین که اون کار رو انجام بدین، کسی بهتون گفته که من این کارو کردم لاغر شدم و سعی کردین طبق اون انجام بدین، چون که اصولی نبوده و طبق بدن شما نبوده، گاهی اوقات بعضی ویتامین ها یا بعضی مواد معدنی توی بدنتون کم شده. شما وقتی که کش رو به دستتون میندازین یا اینکه از روش های لاغری سوژوک استفاده میکنین، بدنتون سعی میکنه که با سلامت شما رو لاغر بکنه. حالا با سلامت بشه ترتیبی. فرض کنید شما رژیمتون جوری بوده که چربی رو توی بدنتون خیلی کم کرده و خود کم کردن بیش از حد چربی ممکنه برای بدنتون مشکل ساز باشه، چون بدن ما احتیاج به چربی داره در حد مناسب و مورد نیازش. ولی شما با اون رژیمی که گرفتین فرض کنید چربی توی بدنتون خیلی کم شده. بنابراین وقتی شما از روش‌های لاغری سوژوک استفاده میکنید، چون بدن هوشمندانه عمل میکنه، تا چند روز سعی میکنه که اون کمبود رو توی بدن شما جبران بکنه و چربی بیشتری به بدنتون برسونه. به خاطر همین ممکنه اشتهاتون بیشتر شه یا علاقتون به خوردن بعضی از مواد غذایی بیشتر بشه. این ماجرا کاملا طبیعیه. دستور بدنتون گوش بدین. اگر بدنتون یه چیزی رو نیاز داشت بخورین و مشکلتون به تدریج برطرف میشه. تا اینجا ویدیو رو لایک کنین، برام کامنت بنویسین. اگر هر کدوم از کارهایی که من توضیح دادم رو انجام دادین و نتیجه گرفتین، خیلی خوشحال میشم که توی کامنت برام بنویسین که به چه نتیجه‌ای رسیدین. چون که هم من دلگرم میشم برای ادامه ضبط این ویدیوها، همین که افرادی که این مطالب رو میخونن ممکنه براشون مفید باشه و متوجه بشن که این روش جواب میده. چون که سوژوک یک روش جدیدیه. خیلی از افرادی که توی ایران زندگی میکنن با سوژوک آشنایی ندارن و توی دید اول ممکنه به نظرشون غیر منطقی میاد. ولی همین که شما اگر جواب گرفتین بیاین زیر توی قسمت کامنت ها برای من بنویسین، افرادی که میان کامنت ها رو میخونن متوجه میشن که این روش مفیده. چون که اصلا شما اگر دیده باشین ویدیوهای منو توی کشورهای دیگه، توی کره، توی هندوستان یا اینکه خیلی از کشورها الان سوژوک تقریبا یکی از روش‌های درمانی روتین شده و کاملا داره ازش استفاده میشه.
حتما این کانال رو به دوستان خودتون هم معرفی کنین که اون افراد هم بتونن آشنا بشن با این طب خیلی جذاب سوجوک، به دلیل که هم هزینه خیلی کمی داره، احتیاج به خرید داروهای گران قیمت نیست، احتیاج به وسایلی که در دسترس نیست ندارین و میتونین از همین وسایلی که توی خونه دارین ازش استفاده. نکته دیگه میخواستم بگم که باز هم از من خیلی سوال شده در رابطه با ریزش مو. همینجوری که میدونین توی ویدیوهای اخیر در مورد ریزش مو خیلی صحبت کردم. بعضی از دوستان از من پرسیدن که آیا اگر این روش ها رو استفاده بکنیم دوباره ریزش مو بر نمیگرده. میخواستم بهتون بگم که ببینید توی هر موردی که توی بدن میخوان شما درمانش بکنین باید دقت کنین که دلیل اتفاق رو از بین ببرین، دلیل ریزش مو رو هم از بین ببرین. اگر فقط بیاین یه تقویت کلیه بکنین یا اینکه یه ناخن رو به هم دیگه بسایین و جلوگیری کنین از اون ریزش موتون، اگر که توی بدنتون مشکل دیگه ای هم وجود داشته باشه بعد از یه مدتی دوباره اون مشکل باعث میشه تنظیم بدن به هم بخوره و ریزش موتون دوباره پیش بیاد. پس بنابراین حتما لازمه که تقویت کنین اون قسمت هایی از بدنتون رو که مشکل داره. یه کار دیگه هم میخوام توی کانالم از این به بعد انجام بدم که میخوام الان بهتون اعلام کنم. اون کار اینه که اگر کسی علاقه‌مند به ویزیت آنلاین بود، یعنی که دوست داشتش که با من صحبت بکنه، مشکلات شخصی خودش رو مطرح بکنه و من در رابطه با مشکلاتی که اون شخص داره بهش راه حل ارائه بدم، این راهو به نظرم رسید که برای دوستان بگذارم که به من توی کامنت ها پیغام بدین یا توی کامیونیتی پیغام بدین، با همدیگه چت کنیم، یه زمانی رو مشخص بکنیم که شما آنلاین بشین من هم آنلاین باشم، با همدیگه یک ویدیوی مشترکی درست میکنیم که شما مشکلاتتون رو میگین، من هم سعی میکنم که بهتون راهکار بدم و اون ویدیو ضبط میشه و توی کانال گذاشته میشه و در اختیار دوستان دیگه هم قرار خواهد گرفت. اگر کسی دوست داشت که ویزیت آنلاین داشته باشه میتونه به من پیغام بده که این کار رو انجام میدم، هیچ هزینه‌ای هم براتون نداره. در صورتی که شما الان بخواید به هر کدوم از متخصصین سوجوک مراجعه بکنین باید هزینه پرداخت بکنین برای اینکه بتونین ویزیت باهاشون داشته باشین حتی آنلاین. من این روش رو انجام میدم، ویزیت آنلاین باهاتون انجام میدم و هیچ هزینه‌ای هم در این رابطه لازم نیست پرداخت کنید، فقط ویدیو بعداً گذاشته میشه توی کانال و دوستان دیگه هم میتونن ازش استفاده بکنن. مسئله دیگه که در رابطه با افرادی که باردار هستن، به هیچ عنوان هیچ کدوم از این دستورهای سوجوک رو روی افراد باردار انجام ندید. به دلیل اینکه زمانی که یک نفر باردار هست انرژی ها توی بدنش بر اساس اون وضعیت بدنش ممکنه تغییر کنه. اگر شما بیاین انرژی ها رو دستکاری بکنین، چون که به صورت مقطعی توی بدنش کم یا زیاد میشه هر انرژی، شما اگه بیاین دستکاری بکنین ممکنه براش خطر داشته باشه، حتی در خیلی از موارد ممکن اصلا خطر سقط جنین داشته باشه. پس حتما دقت کنین، به هیچ عنوان هیچ کدوم از کارهای سوجوک رو توی زمان بارداری انجام ندید. از من سوال کردن که در زمان پریود میشه استفاده کرد، هیچ مشکلی نداره به جز مواردی که روی تخمدان دارین کار میکنین، چون ممکنه که روی تخمدان وقتی که کار میشه خون ریزی زیاد بشه، یه مقداری ملاحظه کنین و تو زمان پریود کار انجام ندید. ولی بقیه این موارد هیچ مشکلی توی زمان پریود نداره و شما میتونین استفاده بکنین از تمام دستورات سوجوک. سوال دیگه که از من کردن در رابطه با اینه که علاوه بر این که درمان داشته باشیم تشخیص هم داشته باشیم. ببینید سوجوک روش درمانیه، توی سوجوک ما روش تشخیصی خیلی نداریم ولی میتونیم از روش‌های تشخیصی استفاده بکنیم برای اینکه بتونیم مشکلات رو توی بدن برطرف بکنیم. اگر که دوست داشته باشین من به تدریج توی ویدیوهایی که براتون ضبط میکنم روش تشخیص از کف دست با استفاده از نقشه سوجوک رو بهتون آموزش میدم که شما بتونین با دیدن کف دستتون متوجه بشین که اگر مشکلی در بدنتون ایجاد شده ریشه مشکل کجاست و ریشه اون رو برطرف بکنید. و البته روش‌های دیگر هم میتونین استفاده کنین، تشخیص از زبان یا اینکه تشخیص از چشم یا اینکه حتی از روی چهره، اونا هم میشه استفاده کرد. نبض رو میتونم بهتون آموزش بدم که چجوری از روی نبض میتونید متوجه بشین مشکلات بدنتون بشه ترتیبیه.
اینها رو به تدریج که میریم جلو، حالا من باهاتون کار دارم و همه رو بهتون آموزش خواهم. خب فکر میکنم که این ویدیو تا اینجا کافی باشه و تا ویدیوی بعدی که مطالب جدید دیگه یا میخوام باهاتون در میون بگذارم شما رو به خدا میسپرم و ازتون خواهش میکنم که ویدیوها رو حتما به دقت ببینین. اگر سوالی داشتین زیر کامنت ها بنویسین، چون هر چند وقت دفعه من یه همچین ویدیویی درست میکنم و به سوالات شما پاسخ میدم. خیلی ممنون از توجه شما دوستان. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپرم. خدا نگهدار.